با درود به بینندگان برنامه مانگا و اهورا. در بخش پیش گفتیم که سه نژاد از انسان روی زمین زندگی می کنند. یکی از این نژادها نژاد آفریقایی است که ساختار بدنی ویژه‌ای دارند و رنگ پوست سیاه دارند و با گویش و زبان خودشون صحبت می کنند. زبان آفریقایی هم از یک ریشه سرچشمه گرفته است که به احتمال زیاد شاید می توان حد زد که زبان اصلی آفریقایی از ایتیوپی، زبان مردم ایتیوپی سرچشمه گرفته است. نژاد دیگری هم هست، مغولی، که همچنان که پیشتر اشاره کردم سرخ پوستان آمریکا هم از نژاد مغولن که این از شمال سیبری از روی یخ ها و از روی رودخانه ها و دریاچه هایی که یخ زدن گذاشتن و به آلاسکا رفتن و از اونجا به جنوب آمریکا کوچ کردن، که ساختار بدنی سرخپوستان آمریکا و مغولا و چینیا و ژاپنیا همشون یکی هن و زبانشون هم از یک ریشه سرچشمه گرفته. البته هزاران سال میگذره، خب گویشا با همدیگر فرق میکنن، سخت فرق میکنن. همچنان که در گویش های بقیه مردم جهان یا نژاد دیگر جهان که بهش میگن قفقازی یا کوکیژن، زبان ها سخت تغییر کردن، ولی خب از یک ریشه بودن، از یک جا سرچشمه گرفتن. ولی هیچ کس به درستی نمیدونه که ریشه اصلی این زبان ها کدام زبان بوده است. آیا انگلیسی بوده، آلمانی بوده، فرانسه بوده، ایتالیایی بوده، فارسی بوده، هیچ کس نمیدونه. و ما هم نمیخوایم به ریشه اینا و زبان شناسی بپردازیم، زیرا اصلا بحث ما یه بحث جداگان است. بحث ما تاریخ ایران و فرهنگ ایرانه. نخستین کسی که دست به زبان شناسی زد، حالا یا عمدن یا ناآگاهانه یا اتفاقی، فردی بود به نام ویلیام جونز. ویلیام جونز یک مرد انگلیسی بود که چند زبان بلد بود: فارسی، هندی، فرانسه، آلمانی، یونانی، لاتین، اینا را بلد بود. و چون این زبانها را بلد بود، در نتیجه به این پی برد که واژه های مشترکی در درون این زبان ها هستند. و هنگام بررسی بیشتر به این نتیجه رسید که این زبان ها از یک ریشه سرچشمه گرفتن، که سپس زبانشناسان دیگر کار اونو ادامه دادن و به این نتیجه رسیدن که این زبان ها از یک ریشه بوده و از مردمی بوده که در جنوب سیبری و بالای دریاچه آرال زندگی می کردن. ولی خب نه ویلیام جونز و نه زبانشناسان دیگر نمی دونستن که زبان اصلی چی بوده است. ولی خب همچنان که ما پیشتر نشان دادیم، واژه های فارسی هم در زبان فرانسه، هم در زبان انگلیسی، هم آلمانی، هم عربی دیده می شود. یا مثلا یونانی، فرض کن واژه پنتاگون. واژه پنتاگون یعنی پنج تا گونیا فارسی که در زبان یونانی هم به کار برده میشه. گونیا در واقع یعنی گوشه، ولی خب برای وسیله ای، برای حالا رسم کردن یا هرچه، یا ساختمان سازی به کار برده اند، یه وسیله اینچنینیه که همه شما باهاش آشنایید. به این میگن گونیا، که یعنی گوشه. البته امروزه این وسیله رو به شکلهای گوناگون درست میکنن، همچنان که همه اینا رو دیدید به این شکلهای مثلث درست میکنن، که به این میگن گونیای 45 درجه، به این میگن گونیای 60 درجه، یا مثلا به این شکل درست میکنن که در نجاری زیاد مورد استفاده قرار میگیره.
البته کار کردن با این هم مشکله. برحال پس پنتاگون یعنی پنج تا گونیا، در زبان یونانی همون گونیا میگن، یعنی گوشه، البته با لهجه خودشون میگن، با گویش خودشون میگن، ولی خب همون گونیا را میگن. پنج تا هم که اونا میگن پنتا. پس پنتاگون یعنی پنج تا گونیا یا پنج گوشه، که در آمریکا یکی از ساختمان‌های دولتی پنتاگون نام دارد که شاید خیلی ها ندیده باشن. این یکی از ساختمان‌های معروف دولتی آمریکا است که همچنان که می‌بینید دارای پنج گوشه است. به این ساختمان در آمریکا میگن پنتاگون، یعنی پنج گوشه. پس می‌بینیم که واژه‌های فارسی در یونانی هم هست، و یا مثلا واژه میترا. واژه میترا همه با نام آن آشنا هستید. این واژه در زبان یونانی هم هست. واژه میترا در زبان یونانی یعنی مادر. البته در زبان گفتگو بین مردم به مادر ماما میگن، ولی خب در زبان ادبی میترا یعنی مادر. همین واژه ای را که ما به کار میبریم، میترا، همچنان که همه میدانید نامی هست برای نامگذاری دختره. ولی خب در فرهنگای فارسی خیلی کم اینو معنی کردن، و یا جدیدن اگه معنی کردن گفتن که نام یکی از خدایان ایرانیان باستان بوده است، در حالی که ایرانیان باستان اصلا خدایانی نداشتن، اصلا پرستشی نداشتن تا خدایانی داشته باشن. اینو به اشتباه معنی کردن، حالا چرا ما نمیدونیم. ولی خب میترا در فارسی همون معنی رو میده که در زبان یونانی میده. میترا یعنی مادر، که ما در آینده درباره این بیشتر سخن خواهیم گفت، زیرا میترا یک واژه است یا یک نامی است که پندار ایرانیان باستان رو به وجود میاره، و از همین میترا است که مذهبهای مسیح و یهودی و اسلام برمیخیزن، از همین نام میترا، که در آینده یواش یواش بهش میرسیم و اینو بیشتر باز میکنیم. من در اینجا این برنامه رو به پایان میبرم. تا برنامه آینده شاد زی، شادکام باشی.